آخه راهی نبود، یه راه شطور میرفت، خب بعد با صاف میکرد، ما چجوری بریم؟ حقیقتاً 50-60 سال پیش بسیار کار دشواری بود که آدم یه راهی رو که الان در 1 ساعت طی میکنه بتونه که در کمتر از 3 روز طی بکنه. اولین بار که می‌خواستیم از گوجار بریم، من و درش و مصطفی توی ماشین بودیم، رانندش مصطفی بود. و پدر من اونطوری که من به خاطرم هست 2 بار اینا گم شدن توی لوت. یه بارش که خوب به خاطر دارم که به مادرم خبر دادن، گفتن گروه اینا گم شدن. ژاندارم نگاه کردن، گفتن این قاچاقچیه. بعد به ما گفتن هیچی، شما تکانه، شما همینجا باشید، علیکی با هم حرف بزنین. نوشته بود که راه کاروان رو اینا داره از بین میره، داره فراموش میشه. بنیان این دانش رو من میتونم بگم که دکتر مصطفی گذاشت و نشون دادن که این منطقه خشک به ظاهر برهوت سرزمین نخستین تمدن‌های ایرانی هم بوده. پهنه‌ای به گستردگی 10% از خاک کشور، با زمستان‌های سرد و تابستان‌های داغ، در میان پهناورترین استان‌های کشور، ناحیه‌ای بکر و مرموز، با دیدنی‌های جذاب و رکوردهای منحصر به فرد، با داستان‌ها و حوادث بسیار و فراموش شده. اینجا اولین اثر طبیعی ایران است که برای میراث بشریت به ثبت جهانی رسیده. حوادث و اتفاقات بسیاری در این پهنه رخ داده، اما بسیاری از آنها در گذر زمان به باد فراموشی سپرده شده. می‌خواهیم یکی از این داستان‌ها را مرور کنیم. داستان یک تیم و یک مرد. داستانی پنهان شده در صفحات روزگار، حکایتی از یک تیم اکتشافی. تیم تحقیقاتی دشت لوت از مؤسسه جغرافیای دانشگاه تهران به سرپرستی دکتر احمد مصطفی. کیلومترها آن طرفتر از کوهستان‌های مرکزی سرزمینمان، آنجا که رشته کوه‌های بلند ارتفاع خود را از دست داده و با دشت هم سطح می‌شوند، پهناورترین بیابان ایران قرار دارد. از گذشته‌های بسیار دور، حاشیه‌های آن محل عبور کاروانیان و دیگران بود، تا اینکه در اوایل قرن 20 خودرو راه خود را به جوامع باز می کند. از این پس شکل مسافرت ها نیز متحول می گردد. عبور از دشت لوت در آن سالها با خودرو امکان پذیر نبوده. از این رو این پهنه رفته رفته در غبار فراموشی فرو می رود و رابطه اهالی حاشیه لوت با آن قطع می گردد. نسل‌های بعدی مردمی که در اطراف لوت زندگی می‌کردند اطلاعات بسیار کمی از آن داشتند. دیگر کسی از راه‌ها، آبنبارها، میلها و کاروانسرای عمق لوت خبری نداشت. اهالی از آنجا داستان‌های عجیب تعریف می‌کردند و کویر را
محل زیست شیاطین و اجنه می دانستند. در این زمان لوط دیگر به داستانها و افسانه‌ها پیوسته بود. در اوایل قرن گذشته خورشیدی اولین نسل از افرادی که برای تحصیل به خارج اعزام شده بودند از راه میرسند. اغلب آنان اولین مدارک علمی را در رشته‌های تحصیلی خود کسب کرده و برای کشور به ارمغان آورده بودند. این جوانان با شور و اشتیاق آماده خدمت به سرزمینشان بودند. یکی از این افراد متخصص دکتر احمد مصطوفی بود. تحصیلات دکتر مصطوفی در فرانسه مقارن با زمانی می‌گردد که دانش جغرافیا در ادامه تلاش جغرافیدانان علاقمند به عصر جدیدی رسیده بود و در پی آن مکتب جغرافیایی فرانسه پا گرفته و در اذهان جغرافیدانان از اعتبار خاصی برخوردار شده بود. پیشوای این مکتب امانوئل دمارتون، استاد مشهور جغرافیایی فرانسه، دبیر کل اتحادیه بین المللی جغرافیایی و استاد مستقیم احمد مصطوفی جوان بود. تحصیل کردن در فرانسه یه ور قضیه است. درک مکتب جغرافیای فرانسه که اون موقع از مکتب‌های پیشرو و بسیار کاربردی در جغرافیا بود یه مسئله دیگر است. من فکر کنم دکتر مصطوفی از جمله کسانی بود که نه فقط در فرانسه درس خونده بود بلکه مکتب جغرافیای فرانسه را خوب درک کرده بود. اولین استادی بود که مشغول به کار شد در دانشگاه تهران با درجه دکترا از کشور فرانسه. بعد مرحوم دکتر گنجی آمد یعنی دکتر گنجی قبل از ایشون دکترا نداشت. خب در کلاس هم از جذبه خاصی برخوردار بود. شاگردا یه خود از ایشون حساب می‌بردن. در دوره‌ای که دکتر مصطوفی در فرانسه درس می‌خوند، مکتب جغرافیای فرانسه بیشتر روی تحقیقات میدانی، مطالعات منطقه‌ای و رفتن روی زمین بود، چون معتقد بودن که جغرافیا رو نمیشه فقط در کلاس و از روی چند تا نقشه و با چند تا جزوه و کتاب به دانشجو منتقل کرد. فضایی که دکتر همیشه چه اینجا چه اون خونه چه خونه دیگه این میز تحریر و اینا همیشه اینجا میشست و کارش اینجا انجام میداد. دوستای نزدیکش هم همیشه اینجا پذیرایی میکردش. کتاب خونش. بله توی اینجا. پدر من اولین جغرافیدان ایرانی بود که در دهه 30 به عشق تحقیقات اولین مرکز تحقیقاتی جغرافیای ایران رو بنیان کرد. نام این مرکز اول مرکز تحقیقاتی مراکز خشک ایران بود که بعداً تبدیل میشه به مؤسسه جغرافیا. اما دکتر مصطوفی فردی بود که به ضرورت شناخت این منطقه از طریق روش‌های علمی و سیستماتیک پی برد. با تأسیس مؤسسه جغرافیا و فراهم آوردن امکانات پژوهشی و ابزار پژوهشی تونست یک مؤسسه ای رو راه اندازی بکنه در قالب دانشگاه تهران که بتونه مطالعات بیابانی اینها رو انجام بده. فعالیت‌های پژوهشی مؤسسه جغرافیا از همین دوره است که خیلی برجسته میشه. اطلس تاریخ ایران، اطلس اقلیم ایران، مطالعات
بیابان لوط و سایر موارد، انتشار گزارش‌های جغرافیایی که هنوزه قابل استناد هستش و در سایت دانشگاه تهران موجود هستش. مرحوم دکتر مصطفی یه استاد دانشگاه در تراز بین المللی بود. از نظر بنده همین امروز هم یه استاد دانشگاه در رشته‌های تاریخ و جغرافیا باید حداقل 2 زبان خارجی رو بدونه و به یک زبان سومی هم آشنا باشه. ضمن اینکه آقای دکتر مصطفی اولین ژئومورفولوژ ایران بود، یعنی اولین کسی که در رشته ژئومورفولوژی تحصیل کرده بود به معنای واقعی کلمه. از رشته‌های دیگه نبودن ایشون واقعا ژئومورفولوژی تحصیل کرده بودن و میدونستن که عوارض روی زمین چه تنوعی داره و این تنوع واجد چه ارزش‌هایی هستش و مطالعه این پدیده‌ها چه دریچه‌های نوعی رو میتونه ایجاد کنه برای کشف پدیده‌های منحصر به فرد بیابان لوط. پس از تجاربی که از تأسیس مناطق خشک در دشت کویر به دست آمده، او تصمیم میگیرد که این کار را با جدیت بیشتر و در مناطق مهمتری ادامه دهد. حالا چطور شد که پدر من سر از دشت لوط در آورد؟ خب به هر حال اول کار جغرافیدان بود و حتی تاریخ شناس و وقتی که مطالعه کرده بود نقشه ایران و تاریخ ایران، اولین جایی رو که دید که هیچ کس بهش تا به حال روش کار نکرده بود دشت لوط بود و میدانست که اونجا حتما تحقیقات مهمی میشه انجام داد و باید اونجا رو روش پژوهش کرد. تا اون موقع مطالعاتی که روی این 2 بیابان ایران انجام گرفته بود عموماً در قالب سفرنامه‌ها انجام گرفته بود که مشاهداتشون رو فقط به صورت توصیفی بیان کرده بودن. ولی اون کاری که ایشون موقع شروع فرمودن به همراه یه عده از دوستان فاضل، دانشمند، مرد و زن، جغرافیادانان نامدار که بعضی از اونها امروز در عرصه کویرشناسی ممتازن، حقیقتاً 50-60 سال پیش بسیار کار دشواری بود، اما این مرد یگانه نامدار و حقیقتا خدمتگزار به علم و البته وطن مقدسش و همراه دوستانی که داشتن ایشون این کار انجام میدادن. دانشجو هم که تربیت کرد مثل دکتر محمودی که ایشون هم ژئومورفولوژیسته و عرض کنم دکتر کردوانی که کویرشناسه. در این بین آقای دکتر احمد مصطفی که بنیانگذار جغرافی، پدر جغرافی اینه، یعنی 1142 تاریخ از جغرافی جدا کرد، ماستر جغرافی رو درست کرد. این حرفایی که حتی دکتر گنجی در مصاحبهش گفته. میره پیشش میگه که حالا که از خودمون دانشگاه داریم به ما کمک کنیم. میگه چیکار کنیم؟ میگه طرحی داریم ناشناخته به نام طرح بیابان لوط، یکی از بیابان‌های ناشناخته است. با یه هیئت فرانسوی طرحی داریم میخوایم بریم اونجا. میگه پول میخوایم؟ میگه نه، محقق میخوام. آن سالها دشت لوط بسیار ناشناخته، دور افتاده و مرموز بود. اطلاعات کمی از آن وجود داشت و گزارش‌های موجود مربوط به سفرنامه‌هایی بود که مستشرقین و طی سالهای دور توصیف خود را از آن شهر داده بودند. هیچ گونه گزارش علمی معتبر از نوع خاک و زمین شناسی، اقلیم، تاریخ، جغرافی، حیات وحش، پوشش گیاهی و مهمتر نقشه دقیق از لوط وجود نداشت. در کنار آن افسانه ها و داستان هایی که از منطقه‌ای مخوف و دهشتزا خبر میداد، به گوش می رسید جایی که تلماسه های روان با اندک بادی جابجا شده و همه چیز را در زیر خود مدفون می سازد.
ناحیه‌ای داغ و خشک که هیچ موجود جانداری تاب و تحمل زندگی در آن را ندارد. قطره‌ای آب یا گیاهی در آن یافت نمی شود. افرادی که وارد آن شده بودند دیگر باز نگشته بودند. منطقه نفرین شده و ناحیه‌ای مخوف که قوم لوط در آن به سزای اعمال خود رسیده. حتی سفرنامه‌های مستشرقین همین شنیده ها را تایید می‌کرد. لورد کورزن در سفرنامه خداورده چیزهایی که در کتب مقدسه عهد عتیق از بادهای کشنده، آفتاب مهلک، ریگزارهای جانگداز شهر داده شده، قسمتی از اوضاع کویرهای ایران می باشد. این صحرای خطرناک حتی در آفریقا هم یافت نمی شود. در سال 1859 میلادی خانیکوف جغرافیدان روس پس از گذشتن از نهبندان به شهداد میرسد. وی در سفرنامه خداورده بی‌نهایت مشعوف و خرسندم که به سلامت از سخت‌ترین کویرهای قاره آسیا گذشتم، زیرا کویرهای گوبی و قزلقم در مقابل بیابان لوط دشت‌های حاصلخیزی به شمار می‌آیند. سونهدین کاشف شهیر سوئدی در سال 1283 خورشیدی غرب به شرق لوط شمالی را طی می‌کند. در سفرنامه او آمده: صبح روز 20 مارس با بدرقه انبوهی از اهالی نایبند را ترک کردیم. حالا فرصت داشتم تا بیابان ناشناخته و بدنام را ببینم. با احترام خاصی به طرف جنوب نگاه کردم، به بیابانی که طی روزهای آینده صدای زنگ‌های کاروان ما در آن به صدا در می‌آمد. بیابانی که حرارتش درجه به درجه بالاتر می‌رفت تا جایی که به گرمایی خفه کننده بدل می‌شد. بر روی نقشه بزرگ انگلیسی نوشته شده بود: کشف نشده. سپهبد حاج علی رزمارا از اولین فارغ التحصیلان جغرافی و مؤسس سازمان جغرافیای ارتش در کتاب جغرافیای نظامی ایران چاپ 1323 چنین آورده: در هر کویر مناطقی وجود دارد به اسم دریای شن. معمولاً طوفان‌های بسیار شدید در این دریاهای شن شروع می‌گردند که عبور را غیر مقدور و حتی تنفس را مشکل می‌سازد. چشم و گوش را پر از خاک خواهد کرد. هوا را به کلی تیره و تار نموده، صداهای بسیار موحشی از به هم خوردن خاک تولید می‌گردد که بیش از پیش تولید هراس می‌نماید. حتی اکثر عابرین ممکن است در زیر این طوفان‌ها به کلی مدفون شده و محو گردند. بیچاران جاندارانی که در معرض این سیل فنا واقع گشتند و راه چاره جز استقبال مرگ ندارند. همین که طوفان شن جهت وزش خود را تغییر داد و کوههای شن را به طرف دیگر برد، آن وقت است که اسکلت این تیر روزان در برابر آفتاب سوزان برشته می گردد. چه بسا کاروانهایی که گرفتار این تندباد شنخیز گشته و پس از چندی استخوان‌هایشان به اطراف پراکنده گشته. این قسمت‌ها خطرناکترین مناطق کویرها و نقاطی است که شناسایی آن غیر مقدور است. به همین مناسبت است که کویرهای ایران را اکثراً دشت مرگ نام نهادند، چون به کلی فاقد کوچکترین منابع زندگانی بوده است. این داستان‌ها و اطلاعاتی بود که از دشت لوط در دست بود و در کنار آن افسانه‌ها.
مهمترین عامل و انگیزه برای مستوفی جستجوگر که پروژه تحقیقاتی دشت لوت را آغاز کند. سلام عرض میکنم. اینجا مؤسسه جغرافیای دانشگاه تهران است. امروز با یکی از طرح‌های مؤسسه آشنا خواهید شد. ما برنامه‌های تحقیقاتی وسیعی در دشت لوت در دست اجرا داریم. این فیلم مربوط به یکی از ناشناخته ترین نواحی لوت، یعنی ریگستان شرقی آن است. برای وصول به این ریگستان ما در شاهراه بم به زاهدان تا آبادی نصرت‌آباد پیش می‌رویم و در آنجا وسایل سفر را فراهم کرده و رو به غرب از توده ریگ می‌گذریم. توجه فرمایید، این کار را باید با تجهیزات کامل انجام داد، وگرنه برگشتی در کار نخواهد بود. نصرت‌آباد که اسم قدیمی آن اسپی یا سپی است، سر راه بم به زاهدان بزرگترین آبادی مشرق لوت می باشد. 1000 نفر سکنه نارویی دارد. در این محل شتر برای عبور از ریگ فراهم شد و آب و آذوقه تهیه گردید. فصل سفر اوایل اسفند 47 و قافله از 15 شتر و 16 نفر همراه مرکب است. شترها بارگیری می شوند و از نصرت‌آباد به سمت شمال در دره خشک رود مار پیش می رویم. این دره چشمه فراوان دارد و شتردارها آب ذخیره می کنند. 2 روز دره‌ها را طی کرده و به دشت غربی می رسیم و رو به شمال به چشمه نخیلاب می رویم. به ریگ رسیدیم. دیواره بلندان برابر ماست. از شترها پیاده شده و از تیغه ریگ عبور می کنیم. در وسط روز زیر درختان تاق باید استراحت کرد و خاطرات روزانه را نوشت. ما با حوصله انتظار آمدن هلیکوپتر حامل آب را داریم. شترها هم از مازاد آب پس از 4 روز رفع آتش می کنند. گیاه‌ها به تدریج تنک می شوند. گرمای وسط روز زیاد و حرارت ریگ 62 درجه است. عبور از ریگ با پای برهنه طاقت فرساست. خستگی شتر سواری به علت نداشتن عادت بدتر از پیاده روی است. اندکی سواره بیشتر پیاده توده های ماسه را پشت سر می گذاریم. جانوری بر مجموعه جانوران صید شده اضافه گردید. با دنیای خارج ارتباطی برقرار کنیم و از حال و زندگی خود خبر دهیم. فاصله ما تا ایستگاه هلیکوپتر زیاد است و کسی را به ما دسترسی نیست. ما در قلب لوت جای گرفته ایم. قطعاتی از دشت بین ماسه ها نمایان است. در اینجا به تفحص پردازیم. در پای تپه ها نمونه هایی از پوست تخم شترمرغ یافتیم. در چه زمانی آب و هوای لوت مرکزی برای زندگی شترمرغ مساعد بوده؟ وی حرفه‌ای ترین و متخصص ترین افراد آن زمان را به دور خود جمع می کند. گروهی که شامل جغرافیدان، زمینشناس، جانورشناس، گیاهشناس، تاریخ و باستانشناس، آمار، جمعیت و مردم شناس،
اقلیم و هواشناس و خاک و بیابان شناس را تشکیل می‌داد. همچنین با دعوت از برترین دانشمندان جهانی آن روزگار، هیئتی مشترک را طراحی و مدیریت می‌کند. و نشون دادن که این منطقه خشک به ظاهر برهوت سرزمین نخستین تمدن‌های ایرانی هم بوده. سابقه 7000 سال تمدن ایرانی در اینجا داریم که شاید قدیمی ترین برداشت های انسان رو از تمدن ایرانی در این منطقه میگه که چقدر در فرهنگ ایرانی جایگاه بالایی داره. دکتر مصطفی گذشته از یک شخصیت علمی برجسته‌ای بود و من همیشه اینو درباره ایشون و برخی از استادای دیگه مثل مرحوم دکتر محمد حسن گنجی هم گفتم، اینها از جمله افرادی بودند که به دانشگاه تهران اعتبار میبخشیدن. یعنی شخصیت علمیشون در اون حد قوی و بالا بود که دانشگاه تهران به وجودشون افتخار میکرد و فرصت و غنیمت میشمرد که همچین استادایی رو داشته باشه. اینا و بنده باید عرض کنم که خیلی باید دکتر مصطفی توانایی مدیریتی خودش رو به اثبات رسانده باشه تا بتوانه بر جمع فرهیخته از دانایان اون روزگار که هم خودشون هر کدام یلی میشمردن سمت رهبری پیدا کنه و ارادتش رو به اینها به شکلی به اثبات برسونه که اونها سر تمکین در خدمت او داشته باشن، حرفش رو گوش بدن، اینجا بشینیم، اینجا پاشیم، اینجا بریم، اینجا بخوابیم. یعنی به اتکاء همین قدرت و استعداد فوق‌العاده رهبری خودش بود و علاقه بی حدش به علم که اولا یه منطقه دورافتاده سخت پرخطر رو برگزید، کویر که رستم با رخشش هم اونجا گم میشد و بعد یک چنین گروه زبده ورزیده عالمی رو بسیج بکنه و با همراهی اینها بتوانه سالهای سال این خدمات مشعشعش رو دنبال کنه. به نظر من سهم دکتر مصطفی و همکارانشون در معرفی مناطق بیابانی ایران از این نظرهای اهمیته که در اون موقع اونهایی که کارهای تحقیقاتی میکردن سعی میکردن به مناطقی از ایران برن که انجام مطالعات میدانی در اونجا چه از نظر شرایط طبیعی یا خدمات مورد نیاز بیشتر فراهم بوده. کسی جرأت و توان اینو نداشت که بره در یک منطقه بیابانی دورافتاده این مسیرهای پرفراز و نشیب، اینکه جاده‌ای هم نبود، اینها را با ماشین‌های فرض کنم 2 دیفرانسیال طی بکنه، پایگاه بسازه، اطلاعات جمع آوری بکنه، بعد خدمات و مواد مورد نیاز همکاراش رو تامین بکنه تا اینکه بتونه این بخش از ایران رو دوباره در افکار عمومی و در میان مسئولان و تصمیم گیران مطرح بکنه که بابا ما به غیر از شمال، آذربایجان، غرب، جنوب و شرق ایران در منطقه مرکزی ایران سرمایه‌های وسیع طبیعی داریم، یه گستره‌های جغرافیایی داریم که ما اینا رو به عنوان بیابان میشناسیم. ما اصولاً از بیابان تا اون موقع ذهنیت منفی داشتیم. یعنی مثلا فرض کنید به کنایه یه جای دورافتاده متروک رو می‌خواستیم بهش اشاره بکنیم، میگفتیم آره تو منطقه بر و بیابان اینا داره زندگی یا کار میکنه. دکتر مصطفی تونست این ذهنیت را تا حدودی اصلاح بکنه. بنیان این اطلاعات پایه‌ای، این سرمایه‌های طبیعی که در اینجا هست، بنیان این دانش رو من میتونم بگم که دکتر مصطفی گذاشت به اتفاق همکارانش که در این بیابان روزها، هفته‌ها، ماه‌ها رفتن در اینجا با سختی‌ها ساختن تا تونستن یک سلسله اطلاعات منطقه‌ای در اینجا به دست بیارن، اینها را طبقه بندی بکنن، اینها را به صورت نوشته‌های علمی در بیارن که مورد
استفاده امروزی قرار بگیره. این هیئت از سال 1346 به مدت 6 سال هر سال 2 ماه در فصلهای مناسب به لود سفر می‌کرد. اول نمی‌دونستیم، بعد تنظیم کردیم سال اول که رفتیم، یکی آذر ماه یکم اسفند ماه، این 2 ماه در واقع ماهای مناسب بود برای بیابان لود. اولین سفر و مستقل فقط تیم ایرانی به پژوهش مشغول می‌شد و دومین سفر مشترک با تیم فرانسوی به تحقیق ادامه می‌دادند. در واقع در هر سال 2 ماه و طی 6 سال 12 ماه کامل را در لود سپری کردند. این بود که دیگه رفتیم. خلاصه اون موقع که بخواستیم بریم بیابان لود، این تونل نبود. بعد میرفتیم ماهان، از ماهان جاده بم، بعد از اونجا تو دره به اصطلاح دره گوک که الان اسمش شده گلباف شده، بعد گودیت و خلاصه اندوجرد و بعد میرفتیم به شهداد. 17 ساعت راه بود. از کرمان تا اونجا 17 ساعت راه بود تا شهداد. بعد اون موقع شهداد فقط ساعت 8 تا 10 چیز داشت، یعنی سال 47 8 تا 10 برق داشت. شب برق داشت که ما می‌ذاشتیم اون موقع بریم حمام. وقتی می‌خواستیم بریم اونجا حمام، یخمخ هم نبود، یه چیز اضافی به اون حمام بدیم که حداقل یه دفعه یه لیوان آب یخ هم به ما بده. مصطفی در واقع رئیس بود، منتها هدایت راهنمایی با اود بیشتر. یه جا میشد که با ماشین میرفتیم، نمیشد با شتر، نمیشد با هلیکوپتر. معمولا قرار داشتیم که میرفتیم فلان ساعت که قرار گذاشتیم باید برگردیم. اگه برنگردیم یه مسئله پیش اومد، مثلا تو کلود که نمیتونست بیاد کسی. بعد سفر بعدی از راور رفتیم. از راور رفتیم، معمولا ما هر کجا میرفتیم یه راهنما میگفتیم مثلا ببین اینجا اسمش چیه، اینجا چیه. که وقت این بود روزا که ما اونجا بودیم، منو با محمودی گوش میکنید، ساعت انقدر گرم بود، ساعت نگاه میکردیم 5 دقیقه و 5 دقیقه اون زیر سایه این 5 دقیقه ما زیر این درخت کوچولو تاق کوچولو. ولی شبای عالی داشت، شبای عالی رو اون ماسه ها خنک دیگه اصلا هیچ چی نمیخواست. بنابراین شب عالی و خنک و مهتابم بود. گوش می‌کنید هلیکوپترم میامد تو این گالونای، تو این مال روغن نباتی اونجا درست کردن، از این تو آب برامون میفرستن میورد. داشتیم ولی مغازه واسه آب و مواد غذایی میفرستاد. سفر بعدی دیگه باز رفتیم همین گوجار که اتفاقا در حدود 22 روز اینجا موندیم. دیگه تا اینجا واسه آبمون داشت تمام میشد. یعنی به ما تانکری که ژاندارمری داده بود، این در این تانکرش اولا تانکر نصف آب درش خوب نبست، تورا اولا پاک نکردن، گل بود آبش، حالا صاف شد ولی آب خوردن کم داشتیم. دیگه دکتر مصطفی گفت فقط آب خوردن، دستشویی و توالت و صورتی نه بخشید کاغذ پهن کرد و بعد غذامون کنسرو بود می‌خوردیم، بادمجون از این حرفا بود. بعد چیکار می‌کردیم وقتی می‌خوردیم؟ با ماسه پاک می‌کردیم. وقت شب می آوردیم اون مستخدمی که داشتیم که به صورت زرنگی میکرد با آب برنج، آب حلیمو، آب برنج، اینا رو تو آب برنج آب میکشید، بعد با یک کلینکس پاک میکردیم. و همین لباس که صبح تنمون بود همین شب بود. اسلام نبود، چون دکتر مصطفی خود مصطفی 1317 فارغ التحصیل شد، از فرانسه با دکترا آمد. اون موقع ما نداشتیم. گنجی تازه 1334 با فوق لیسانس داشت که بعد رفت بی خود میگن. وقت مصطفی اونجا با دانشمندان بزرگی که امروز استاد اقلیم هستن هم کلاس بود اینا، و بعدم تا اونجا پروفسور مونو و درش خیلی معروف بودن. مونو و درش که اتفاقا یه دفعه درش آمد، اولین بار که می‌خواستیم از گوجار بریم، من و درش و مصطفی توی ماشین بودیم، رانندش مصطفی بود. بعد محمودی اینا توی ماشین، یه بقیه ماشین دیگه. نه، مونو یکی از بزرگترین کاشفین سر آفریقا بود، 500 کیلومتر با شتر رفته، دانشمند بزرگی بود. وقت شب هم چیکار میکرد؟ ما شبا که اونجا بودیم چادر داشتیم، تو چادر میخوابیدیم. اینا این میگفت نه، یه چاله میکند، با بیل میون کمکش میکردیم، میکند یه چاله مثل قبر. بعد یه دونه کیسه داشت، کیسه کرباسی بود، میرفت تو، از تو هم خودش میبست اینجا میگرفت میخوابید. یعنی اینجوری میخوابید. مثلا ما اون هم مثلا خودمون گرم نگه داریم از این حرفا، نه اینجوری میخوابید. یه پیرمرد کوچولو بود، از این کلاه بالاش هم از این دگمه‌ای داشت داره. این بود افتخاری بود برای ما که بعد جالب اینجاست که ما موقعی که چند سال قبل در واقع پرونده ثبت جهانی بیابان لوط رو تدوین می‌کردیم، یکی از مستندات بسیار قوی که ما داشتیم و بهش مرتب رجوع می‌کردیم همین گزارش‌های جغرافیایی بود که آقای دکتر مصطفی نوشتن. فعالیت‌هایی که ایشون در بیابان لوط
انجام دادن. راههایی که ایشون معرفی کردن، نقشه‌هایی که ایشون تهیه کردن، مثلا اون نقشه‌ای که از راه‌های قدیمی بیابان لوط ایشون تهیه کردن واقعا بی‌نظیره. اون نقشه‌ای که از ژئومورفولوژی بیابان لوط تهیه کردن واقعا نقشه‌ای بوده که مورد توجه ما بوده و ما هم استناد کردیم به اونها و واقعا میتونم بگم که الهام بخش ما بودن در تدوین پرونده ثبت جهانی لوط. افرادی که با ایشون بودن آقای گودرزینیا بود که معاونش بود همیشه دیگه، یه سری همین آقای دکترایی که محمودی و اینا میرفتن. ماژور مسعود خان و بعدها دکتر مسعود کیهان، استاد و معاون دانشگاه تهران. در سال 1307 به عنوان سرپرست دانشجویان اعزامی به فرانسه رفت و خود نیز در رشته تاریخ و جغرافیا مشغول تحصیل شد. منطقه مناسبی برای زمینشناسان است. آقای دکتر صابی هم بیکار نیستند و چکش به دست بر سر سنگ ها میکوبند. از اولین دارندگان مدرک دکترای علوم و از پیشگامان دانش زمینشناسی در ایران است. او به همراه دکتر فریدون فرشاد اولین استادان ایرانی دانش زمینشناسی در دانشگاه تهران بودند. و آقای دکتر فرشاد در جستجوی چند سنگواره نمونه بالاخره موفق شدند و سوغاتی آوردند. و در اینجا آقای دکتر گنجی محل مناسبی برای ایستگاه‌های هواشناسی خود یافتند. آقای لشکری توضیحاتی در اطراف اسباب‌های خود میدن. از بنیانگذاران سازمان هواشناسی، استاد ممتاز دانشگاه تهران، رئیس دانشکده ادبیات، مؤسس و اولین رئیس دانشگاه بیرجند و چهره علمی ماندگار. در زمان جنگ در ستاد نیروهای مسلح مسئولیت بررسی و ارزیابی نقشه‌های جبهه و جنگ و آنالیز تصاویر هوایی را عهده‌دار بود. گیاهشناس، ادیب، نویسنده، شاعر، مترجم، استاد دانشگاه، موسیقیدان و هنرمند. به زبانهای فرانسه، انگلیسی، روسی، عربی و لاتین تسلط داشت و در زمینه معادلیابی برای واژه‌های علمی از متخصصان فرهنگستان ایران بود. متاسفانه در اثنای تهیه این مستند در ایران نبودم. تمرکز مطالعات او بر روی فرآیندهای مناطق بیابانی و به ویژه دشت لوط بود. ایشان بیش از 15 سال در بیابانهای ایران به تحقیق و پژوهش مشغول بوده و آثار ارزنده‌ای در این باره تألیف نموده. فعالیت و پژوهش‌های او در تشریح و تحلیل مبانی فرآیندهای حمل ماسه با جریان‌های باد در دنیا منجر به کشف نتایج مهمی گردیده. ایشان اولین دانشمندی بود که در سال 1333 خورشیدی با بررسی و سنجش بر روی اقلیم دشت لوط، گود لوط را
15 درجه گرمتر از حاشیه آن و گرمترین ناحیه مطرح می کند. اما مرگ زود هنگام باعث گردید تا این گزارش بسیار مهم به فراموشی سپرده شود. تحقیقات ارزشمندی در هواشناسی بیابانی و دریایی انجام داده و میتوان او را به همراه پروفسور گنجی از بنیانگذاران سازمان هواشناسی ایران نامید. نام او در ادبیات باستانشناسی ایران با کاوش‌های شهداد پیوند خورده است. هیئتی به سرپرستی وی در طول 8 فصل کاوش به گورستانی با بیش از 300 قبر دست یافتند که از اواخر هزاره 4 تا اوایل هزاره اول پیش از میلاد در دشت لوط قدمت داشت. او نتیجه گرفت که اقلیم این منطقه پیش از تاریخ برای سکونت مناسبتر از امروز بوده. حاکمی با کشف کارگاه‌های ذوب فلزات شهداد را شهری آباد در هزاره 3 پیش از میلاد و حلقه اتصال میان فرهنگ‌های جنوب شرقی ایران با فرهنگ‌های غرب ایران معرفی کرد. خارجی ها مونو همیشه اولین اکیپی که دکتر باهاشون به لوط رفت پروفسور مونو و پروفسور درش و پروفسور کنراد اینا جزو اکیپ بودن. استاد جغرافیای دانشگاه سوربن تحقیقات فراوانی در بیابان‌های شمال آفریقا انجام داده. اغلب بیابان‌های جهان را از نزدیک دیده و مورد مطالعه قرار داده. بیش از 5200 کیلومتر در بیابان‌های آفریقا با پای پیاده و یا با کاروان سفر کرده. اغلب بیابان‌های جهان را از نزدیک دیده و درباره آنها تألیفاتی داشته. حاصل کار تیم مصطفی میراثی ارزشمند و چراغی راهنما برای آیندگان و پژوهشگران نسل‌های بعدی بود. این جاده تاریخیه که از توی نقشه مصطفی ما استخراجش کردیم. الان اومدیم روی خود موقعیت همین جاده که از گودار باروت نزدیک گندم بریان امتداد داره به سمت قلعه زری. اگر این گزارش ها وجود نداشت، آیندگان هیچگاه موفق نمی شدند مکانها و اسامی لوط را مجدداً بازیابی و احیا کنند. کاوشگران علاقمند از روی این گزارش ها تا کنون 10 میل و نشانه، حوض و آبنبار، بارانداز و کاروانسراها و راه‌های عمق لوط را شناسایی و بازیابی کردند. سعی ما در این است که رد پای ما
ولو بسیار ناچیز بر جای ماند و اثری از کوشش ما برای دسترسی به رموز طبیعت ضبط شود، وگرنه هیچ تخصص علمی به درجه کمال نمی رسد. ما راهی بس دراز و پرفراز و نشیب در پیش داریم و به تحقیق عمر این جانب کافی برای درک نتیجه نهایی این نظر نخواهد بود. پژوهش درباره دشت لوط هیچگاه تمام نخواهد شد. در آتیه نزدیک شاید فرزندان ما شاهد آن باشند. روزی خواهد آمد که دشت لوط کنونی با بیابانها و ماسه های روان و کفه های شور سراسر پر از درخت و مسکن شود. که برای تماشای تپه های کلوت بی حاصل و ماسه های روان هتل های بزرگ بنا کنند. که شاهراه ها از جمیع جهات از دشت لوط بگذرد. ولی در این موقع باز هزاران مسائل علمی مربوط به لوط ناشناخته و دست نخورده بر جای خواهد بود و این تپه های سر از گور در آورده کلوت پایدار و ناظر باشند ولی ما را نبینند.